سلام، نواب ابراهیمی هستم با آموزش بمب جوجه. بعد از اینکه سیب زمینی ها رو به این ابعاد درآوردید، روغن زیتون، نمک و فلفل بزنید و تا زمانی که طلایی میشن اونا رو در فر با دمای 190 درجه قرار بدید. یه دونه فلفل دلمه رو مثل من خرد کنید و به همراه ادویه هایی که تو توضیحات نوشتم داخل پنیر پیتزا بریزید و همه رو به خوبی مخلوط کنید. این سینه مرغ هست. با یک چاقون رو از وسط برش بدید و به همراه استیک کوب اون رو به خوبی نازک کنید. اینجوری. حالا به دستای من خوب نگاه بکنید و بعد از مزه‌دار کردن با روغن زیتون و نمک و فلفل ببینید که من چطوری این بمب‌های جوجه رو درست میکنم. از مخلوط پنیر و فلفل داخلش بریزید و به آرومی اون رو ببندید. اینم از این. اونا رو در ظرف مناسب بذارید و به مدت 1 ساعت اون رو در فر با دمای 190 درجه قرار بدید. اینجا رو ببین. اینم از سیب زمینی ها که به خوبی طلایی شدن. از گوجه گیلاسی یا جعفری هم برای تزیین میتونید استفاده بکنید. حالا اینجا رو ببین. یک مزه کاملا جدید با عطرهای جدید. اون آویشن یا اورگانویی که میزنید بسیار عطرش میکنه. بافت خیلی خوبی داره. مقدار پختش عالیه. توی فرتون زمانی که این مرغ رو میذارید بپزه، یک مقداری آب کف ظرف به وجود میاد که خیلی طبیعیه. میتونید به عنوان سس ازش استفاده بکنید یا اینکه به عنوان سوپ ملش بکنید. بسیار هم خوشمزه است. آب مرغ رو در نظر بگیرید که مزه ادویه های موجود توی اون پنیر و اطراف مرغ رو به خودش گرفته و بسیار خوشمزه است. امیدوارم که از دیدن ویدیو لذت برده باشید. من نواب ابراهیمی هستم و به زودی شما رو دوباره میبینم.